ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، در گفتار پیشین آگاه شدند که پادشاه هری ساوشاه با شاه هرمز رزم خواست و شادی ایرانیان را کاست. یکی از خردمندان بارگاه ایران نستوه به شاه گفت که پدرش مهران ستاد که پیر گوشنشین است و پیوسته زند و اوستا می‌خواند، راز این کار می‌داند. آن پیر دانا حکایت کرد که به صفت فرستاده به بارگاه خاقان چین رفته از دختران او مادر هرمز را انتخابیده بود. افزود که چون مادر تو را برای پدرت نوشین روان انتخاب کردند، خاقان آینده او را پرسان شد. ستاره شناسش گفت پسر می آید از این جفت که بعد پدر سالها در ایران روی تخت می شود، ولی زمان از خشم شاه ترکان روزش سخت می شود و یگانه کسی که شاه را از این ورطه می رهاند پهلوان است به لقب چوبینه از تخمه نامداران دیرینه. زاد فرخ نام سالار شاه از آن پهلوان درک آورد و هرمز به بارگاه دعوتش کرد. او را پهلوان به برز و بازو دید و همه نشانه های گفته مهران ستاد دانا را اندرو دید. بهرام چوبینه اظهار کرد که با جنگجوی نباید آشتی جست و اگر شاه بخواهد او لشکر برزم برد و آرام ساوشاه بکاهد. هرمز بهرام را سرلشکری خویش خواند. بهرام از لشکری او 12,000 سربازان 40 ساله انتخابید و به رزم آماده گردید. هرمز شاه پرسید که چرا بهرام در مقابل 400,000 سرباز ساوشاه تنها 12,000 سپاهی برگزید. بهرام گفت که این رسم دیرین اجداد است که همیشه در یاد است. رستم دستان با 12,000 لشکر کیکاوس را در بند افکند. گودرز کشوادگان نیز و کین سیاوش با 12,000 نامداران به رزم برخاسته بود. اسفندیار پرمایه هم 12,000 لشکر گیر کرد و از لشکر ارجاس برآورد گرد. پرسید هرمز که چرا بهرام محض 40 ساله ها را برگزید. پاسخ داد بهرام که 40 ساله ها مردانی اند به ننگ و نام که آگاهند از گردش فلک و میدانند قدر نان و نمک، دارند کشت و ورز و زن و فرزند و بهر آنها میکوشند دوچند. شاه هرمز از خرد بهرام شاد شد و درفش لشکر ایران را که زمان در پیش رستم بودی روز جنگ به او داده به رزمش گسیلاند. پس با موبد خویش همراز گشت و موبد اظهار تشویش کرد که بهرام در گفتار و کردار با شاه بسا دلیر است و مبادا بزرگی بیفزاید و سر از هرمز بپیچد. بدو گفت هرمز که در پای زهر میالای زهر دهر
ولی دلش پراندیشه گشت و رازدار را خواست و پی بهرام فرستاد تا فال زنند راست. او عزم و رزم بهرام را دیده فال زد که این مرد پیروز بخت از این رنج یابد سرانجام تخت. شاه هرمز از این غمین شد و جوانی را فرستاد که بهرام را بازخواند و از راه رزم برگرداند. پاسخ داد بهرام که لشکر زی راه نخوانند باز ای خردمند شاه، که بود فال بد و عدو را نیرومند کند. و با عدل و داد راهش را ادامه داد. از دیگر کار و گفتار بهرام چوبینه شنونده های ارجمند امروز خواهند شنید. گوینده ها گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف، صباحت قاسم، نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده و کمینه. فرستادن هرمز شاه خراد برزین را نزد ساوشاه و پیغام فریبنده. از آن لشکری ساوه و پیل و گنج، همی بود زندیش هرمز برنج. به دل برش اندیشه بسیار گشت، ز بهرام پر درد و تیمار گشت. روانش پر از غم، دلش بر دو نیم، همی داشتی زان به دل ترس و بیم. شبی تیره برزد سر از برج ماه، به خراد برزین چنین گفت شاه. که برساز تا سوی دشمن شوی، بکوشی و از تاختن نغنوی. سپاهش نگه کن که چند و چیند، سپهبد کدام است و گردان کیند. بفرمود تا نامه پندمند، نبیشتند نزدیک آن پرگزند. یکی نامه با هدیه شاهوار، چو آن را نشاید گرفتن شمار. فرستاده را گفت سوی هری، همی رو چو پیدا شود لشکری. چنان دان که بهرام جنگاور است، مپندار کن لشکری دیگر است. از آن راه نزدیک بهرام پوی، سخن هرچی بشنیدی از من بگوی. بگویش که من با نوید و خرام، بگسترده خواهم یکی تازه دام. فراوان ز ما آفرینش رسان، که پیروز بادی و روشن روان. نباید که پیدا شود راز تو، اگر بشنود نام و آواز تو. مرو را بدامت فراز آورم، سخنهای چربو دراز آورم. برا راست خراد برزین براه، بیامد بران سان که فرمود شاه. چو بهرام را دید با او بگفت، سخنها کجا داشت اندر نهفت. وزان جایگه شد سوی ساوشاه، به جایی که بود پیل و گنج و سپاه. ورا دید و بستود و کردش نماز، شنیده همی گفت با او براز. بیفزود پیغامش از هر دری، بدان تا شود لشکر اندر هری. چو آمد به دشت هری نامدار، سراپرده زد بر لبی رودبار. طلایه بیامد ز ترکان براه، بدیدند بهرام را با سپاه. پس آنگه چو دید آن دلاور سپاه، بیامد دمان تا دری ساوشاه. بگفت آنکه با نامور مهتره، یکی لشکر آمد به دشت هری. سخنها چو بشنید از او ساوشاه، پراندیشه شد مرد جوینده راه. ز خیمه فرستاده را باز خواند، به تندی سخنها فراوان براند. بدو گفت که ریمنی پرفریب، مگر زین فرازی ببینی نشیب. برفتی ز درگاه هرمز شاه،
بدان تا مگر دام سازی برا. به جنگ آوری پارسی لشکره، زنی خیمه بر مرغزار هری. چونین گفت خراد برزین به شاه، که پیشی سپاهی تو اندک سپاه. گراید به زشتی گمان مبر، که این مرزبانی بود برگذر. وگر زینهاری یکی نامجوی، ز کشور سوی شاه بنهاد روی. وریدون که بازارگان سپاه، بیاورد تا باشد ایمن براه. کی باشد که آرد بروی تو روی، اگر کوه و دریا شود کینه جوی. فرستم یکی مرد نزدیک اوی، ببیند که تا کیست آن مرز جوی. ز گفتار او شاد شد ساوشاه، بدو گفت مانا که این است راه. چو خراد برزین سوی خیمه رفت، برآمد شبی تیره از کوه تفت. بسیچید و برخاست راهی گریز، بدان تا نیاید بدو رستخیز. بدانگه که شب تیره تر گشت شاه، به فغفور فرمود تا با سپاه. ز پیش پدر تا بری پهلوان، بیاید خردمند مرد جوان. چو آمد به نزدیک ایران سپاه، سواری برافکند فرزند شاه. که پرسد که این جنگجویان کیند، وزان تاختن ساختن بر چیند. ز ترکان بیامد سوار چو گرد، خروشید که نامداران مرد. سپهبد کدام است و سالار کیست، برزم اندرون نام بردار کیست. که فغفور چشم و دل ساوشاه، ورا دید خواهد همه بی سپاه. ز لشکر بیامد یکی رزم جوی، و بهرام گفت آنچه بشنید از اوی. سپهبد بیامد ز پرده سرای، درفشی درفشان به سر بر به پای. چو فغفور چینی بدیدش بتاخت، سمند جهنده به خی در نشاخت. بپرسید و گفت از کجا رانده ای، کنون ایستاده چرا مانده ای. شنیدم که از پارس بگریختی، که آزرده گشتی و خون ریختی. چنین گفت بهرام که این خود مباد، که با شاه ایران کنم کینه یاد. من ایدر برزم آمدم با سپاه، ز بغداد رفتم به فرمان شاه. چو از لشکری ساوشاه آگهی، بیامد بدان بارگاه مهی. مرا گفت رو راهی ایشان بگیر، به گرز و سنان و به شمشیر و تیر. چو بشنید فغفور برگشت زود، به پیش پدر شد بگفت آنچه بود. شنید این سخن شاه شد بدگمان، فرستاده را جوست هم در زمان. کسی گفت خراد برزین گریخت، همه زامدن خون مژگان بریخت. چونین گفت پس با پسر ساوشاه، که این بدگمان مرد چون یافت راه. شب تیره و لشکری بیشمار، طلایت چرا شد چونین خار کار. پیغام فرستادن ساوشاه نزد بهرام چوبینه. از آن پس فرستاد مردی کهن، به نزدیک بهرام چیره سخن. بدو گفت رو پارسی را بگوی، که ایدر بخیره مریز آبروی. همانا که این مایه دانی دروست، که آن پادشاهی تو مرگی تو جوست. به جنگ فرستاد نزدی کسی، که همتا ندارد بگیتی بسی. تو را گفت رو راه بر وی بگیر، شنیدی تو گفتاری نادل پذیر.
اگر کوه پیشی من آید براه، به پای اندر آرم به پیل و سپاه. چو بشنید بهرام گفتاری اوی، بخندید از آن تیره بازاری اوی. چنین داد پاسخ که شاه جهان، اگر مرگ من جوید اندر نهان. چو خشنود باشد ز من شایدم، اگر خاک بالا بپیمایدم. فرستاده آمد بر ساوشاه، بگفت آنچه بشنید از آن رزمخواه. بدو گفت رو بازگرد و بگوی، که چندین چرا بایدت گفت و گوی. که چون آمدستی بدین رزمگاه، ز ما آرزو هرچه خواهی بخواه. فرستاده آمد به بهرام گفت، که رازی که داری برآر از نهفت. که این شهریاری است نیک اختری، بجوید همی چون تو فرمان بری. بدو گفت بهرام کو را بگوی، که گر داد جویی بهانه مجوی. گریدون که از شهریاری جهان، همی آشتی جویی اندر نهان. تو را اندرین مرز مهمان کنم، به چیزی که گویی تو فرمان کنم. ببخشم سپاهی تو را سیم و زر، کی را در خور آید کلاه و کمر. سواری فرستم به نزدیک شاه، بدان تا به پیش آیدت نیمه راه. بسانی همالان علف سازدت، اگر دوستی شاه بنوازدت. وریدون که ایدر به جنگ آمدی، به دریا به چنگی نهنگ آمدی. چنان بازگشتی ز دشتی هری، که بر تو بگریند هر مهتری. به برگشتنت پیش در شاه باد، پست باد و بارانت همراه باد. نیاوردتی در مگر بختی بد، همی خواست تا بر سرت بد رسد. فرستاده برگشت و آمد چو باد، پیامی جهانجوی یک یک بداد. چو بشنید پیغام او ساوشاه، برآشفت از آن شیردل رزمخواه. فرستاده را گفت رو بازگرد، پیامی ببر نزد آن دیو مرد. بگویش که در جنگ تو نیست نام، نه از کشتنت نیز یابیم کام. چو شاهی تو بر در مرا کهتر است، تو را کهتری زین همه مهتر است. گریدون که زینهار خواهی ز من، سرت برگذارم از این انجمن. فراوان بیابی ز من خواسته، شود لشکرت یکسر آراسته. به گفتاری بی سود و دیوانگی، نجوید جهانجوی مردانگی. فرستاده آن مرد گردن فراز، بیامد به نزدیک بهرام باز. بگفتان گزاینده پیغام اوی، همانا که بود زان سخن کام اوی. چو بشنید با مرد پیغام گفت، که پاسخ ز مهتر نباید نهفت. بگویش که گر من چنین کهترم، که ننگ آید از کهتری بر سرم. شهنشاه با لشکر از ننگ تو، به تندی نجوید همی جنگ تو. من از خردگی راندم با سپاه، که ویران کنم دوده ساوشاه. ببرم سرش را فرستم به شاه، نه ارزد که بر نیزه سازم براه. چو من زینهاری بود ننگ تو، بدین خردگی کردن آهنگ تو. نبینی مرا جز به روزی نبرد، درفش پسی پشت من لاژورد.
که دیداری آن اژدها مرگ توست. نیامی سنانم سر و ترگ توست. صف کشیدن ساوشاه و بهرام چوبینه به جنگ یکدیگر. چو بشنید گفتارهای درشت، فرستاده شاه بنمود پشت. بیامد بگفت آنچه دید و شنید، سری شاه ترکان ز کین بردمید. بفرمود تا کوس بیرون برند، سرافراز پیلان به هامون برند. سیاه شد همه کشور از گردسون، برآمد خروشیدنی گاودون. چو بشنید بهرام کامد سپاه، در و دشت زرد است و سرخ و سیاه. سپه را بفرمود تا برنشست، بیامد زرهدار گرزی به دست. پسی پوش بود شارسانی هری، به پیش اندرون تیغ زن لشکری. بیاراست با میسره میمنه، سپاهی همه یک دل و یک تنه. تو گفتی جهان یک سر از جوشن است، ستاره از زینوکی سینان روشن است. نگه کرد از آن رزمگه ساوشاه، به آرایش و ساز آن دستگاه. هری از پسی پشت بهرام دید، همه جای خود تنگ و ناکام دید. چنین گفت پس با سواران خویش، جهان دیده و غمگساران خویش. که آمد فریبنده نزد من، از آن پارسی مهتری انجمن. همه بود تا این سپه شارسان، گرفتند و شد جای ما خارسان. بدان جای تنگی صفی برکشید، هوا نیلگون شد زمین ناپدید. سپه بود بر میمنه 40,000، سواران ژوپین زن و نیزدار. ابر میسره 40,000 دیگر، چی نیزه گذار و چی خنجر گذر. همان 40,000 از دلیران مرد، پسی پشت لشکرش برپای کرد. ز لشکر بسی نیز بیکار بود، بدان تنگی اندر گرفتار بود. چو دیوار پیلان به پیش سپاه، فراز آوریدند و بستند راه. پس اندر غمی شد دلی ساوشاه، که تنگ آیدش جایگاهی سپاه. تو گفتی بگیرید همه بخت او، که بیکار خواهد شدن تخت او. فرستادن ساوشاه پیغام دیگر به بهرام چوبینه. دیگر باره گرد زبان آور، فریبنده مرد ز دشت هری. فرستاده شد نزد بهرام و گفت، که بخت سپهری تو را نیست جفت. همه نشنوی پند و چندین سخن، خرد یار کن چشم دل باز کن.
دو تن یافتستی که اندر جهان، چو ایشان نبود از نژاد مهان. چو خورشید بر آسمان روشنند، ز مردی همه ساله در جوشنند. یکی من که شاهی جهانم بداد، دیگر پور پرموده فرخ نژاد. سپاهم فزونتر ز برگی درخت، اگر بشمری مردمی نیک بخت. گر از پیر و لشکر بگیرم شمار، بخندی ز باران ابری بهار. سلیح است و خرگاه و پرده سرای، فزون زان که اندیشه آری بجای. ز اسپان و مردان بیابان و کوه، اگر بشمری نیز گردی ستوه. همه شهریاران مرا کهترند، اگر کهتری را خود اندر خورند. اگر یابدی آب دریا روان، وگر کوه را پای بودی دوان. نبردارد از جای گنجی مرا، سلیحی مرا سازی رنجی مرا. جز از پارسی مهترت در جهان، مرا شاه خوانند فرخ مهان. تو را خود زمان هم به دستی من است، به پیش روانی من این روشن است. اگر من ز جای اندر آرم سپاه، ببندند بر مور و بر پشه راه. همان پیل برگستوان کش هزار، که بگریزد از بوی ایشان سوار. به ایران و توران که پیش آیدم، کزان آمدن رنج بفزایدم. از ایدر مرا تا دری تیسفون، سپاه است و باشد کمایت فزون. کیت ای بداندیش بفریفته است، فریبنده ای تو مگر شیفته است. تو را بر تن خویشتن مهر نیست، وگر هست مهری تو را چهر نیست. که نشناسد این چشم تو نیک و بد، گزاف از خرد یافته کی سزد. بپرهیز از این جنگ و نزدی من آی، نمانم که باشی زمان بپای. تو را کت خدایی و دختر دهم، همان ارجمندی و افسر دهم. بیابی به نزدیک ما مهتری، شوی بی نیاز از بدی کهتری. چو کشته شود شاه ایران به جنگ، مرا باشد آن تاج و تختش به چنگ. سپارم به تو تاج و تختی ورا، همان افسر و گنج و رختی ورا. وز آن جایگه من شوم سوی روم، تو را ماند آن لشکر و گنج و بوم. از آن گفتم این کم پسند آمدی، بدین کارها فرهمند آمدی. سپه ساختن دانی و کیمیا، سپه بودستت پدر رو نیا. ز ما این نه گفتار آرایش است، مرا بر تو بر جای بخشایش است. بدین روز با خارمایه سپاه، برابر یکی ساختی رزمگاه. نیابی جز این نیز پیغام من، اگر سر بپیچانی از کام من. پاسخ دادن بهرام چوبینه ساوشاه را.
فرستاده گفت و سپهبد شنید، به پاسخ سخن تیره آمد پدید. چنین داد پاسخ که ای بدنشان، میان بزرگان و گردنکشان، جهاندار بسودی بسیار گوی، نماند نزد کسی آبروی. به پیشین سخن وانچه گفتی ز پس، به گفتار دیدم تو را دسترس. کسی را که آید زمانش به سر، ز مردی به گفتار جوید هنر. شنیدم سخنهای ناسودمند، دلم گشت ترسان ز بیم گزند. یکی آنکه گفتی کشم شاه را، سپارم به تو کشور و گاه را. یکی داستان زد بر این مرد مه، که درویش را چون بتازی زیده. به هر جای گوید که مهتر بودم، همه بنده بودند و من سر بودم. بدین کار خود بر نآید دو روز، که بفروزد از چرخ گیتی فروز. که بر نیزه بر سرت زین نشان، فرستیم نزدیک شاه جهان. دیگر آنکه گفتی تو از دخترت، هم از گنج و از لشکر و کشورت. مرا از تو آنگاه بودی سپاس، تو را خواندمی شاه گیتی شناس. که دختر مرا داده آن زمان، که از تخت ایران نبردی گمان. فرستادی از کاخ آراسته، به نزدیک من دختر خواسته. چو من دوست بودی به ایران تو را، نرزم آمدی با دلیران تو را. کنون نیزه من به گوشت رسید، سرت را به خنجر بخواهم برید. چو رفتی سر و تاج و گنجت مراست، همان دختر و برده رنجت مراست. دیگر آنچه گفتی برون از شمار، مرا تاج و تخت است و پیلی سوار. همان داستان زد یک نامدار، که پیچان شدن در صفی کارزار. که چندان کند سگ به تیزی شتاب، که از کام او دورتر ماند آب. ببردند دیوان دلت را ز راه، چو نزدیک شاه آمدی رزمخواه. بپیچی ز بادافره ایزدی، هم از کرده کارهای بدی. دیگر آنکه گفتی مرا کهترند، بزرگان که با تاج و با افسرند. همه شارسانهای گیتی مراست، زمانه بر این بر که گفتم گواست. سوی شارسانها کشاده است راه، چه کهتر بدان راه پوید چه شاه. اگر تو بکوبی در شارسان، به شاهی نیابی مگر خارسان. دیگر آنکه بخشودنی خواندی، ز مردی مرا دور بنشاندی. چو بینی سنانم نبخشاییم، همان زیر دستی نفرماییم. سپاهی تو را بارگاهی تو را، همان ژنده پیلان و گاهی تو را. چو صف برکشیدم ندارم به چیز، نه اندیشم از لشکرت یک پشیز. اگر شهریاری تو چندین دروغ، بگویی نگیری به گیتی فروغ. دیگر گفته بودی پسندیدمت، به اسپهبدی نیز بگزیدمت. پسندیده ام تا بلند آمدم، جهاندار خود را پسند آمدم. زمان داده ام شاه را تا 3 روز، چو پیدا شود تاج گیتی فروز. برند آن سرت را به ایران سپاه، ببینند بر نیزه بر پیشگاه. فرستاده آمد برخ چون زریر، شده بارور بخت برناش پیر. همی گفت پیغام با ساوشاه، چو بشنید شد روی مهتر سیاه. بدو گفت فغفور کین لابه چیست، بر آن مایه لشکر بباید گریست.
بیامد به دهلیز پرده سرای، بفرمود تا سنج و هندی درای، بیارند با ژنده پیلان و کوس، کنند آسمان را برنگ آبنوس. چو این نامور جنگ را کرد ساز، پراندیشه شد شاه گردن فراز. بترسید از جنگ بهرام سخت، بپژمرد شاداب برگی درخت. و فرزند گفت ای گزینی سپاه، مکن جنگ تا بامداد پگاه. شدند آن دو روی سپه باز جای، طلایه بیامد ز پرده سرای. برافروختند آتش از هر دو روی، جهان گشت از این راز پر گفت و گوی. خواب دیدن بهرام چوبینه و لشکر آراستن. چو بهرام در خیمه تنها بماند، فرستاد و ایرانیان را بخواند. همه رای زد جنگ را با سپاه، بر این گونه تا گشت گیتی سیاه. بخفتند ترکان و آزادگان، جهان شد جهانجوی را رایگان. چو بهرام جنگی به خیمه بخفت، همه شب دلش بود با درد جفت. چنان دید در خواب بهرام شیر، که ترکان شدندی به جنگش دلیر. سپاهش سراسر شکسته شدی، برو راه درگاه بسته شدی. همه خواستی از یلان زینهار، پیاده بماندی نبودیش یار. غمی شد چو از خواب بیدار شد، سری پرهنر پر ز تیمار شد. شبی تیره با درد و غم گشت جفت، بپوشید و آن خواب با کس نگفت. همانگاه خراد برزین ز راه، بیامد که بگریخت از ساوشاه. همه گفت از آن چاره اندر گریز، و آن لشکری گشن و آن رستخیز. که کس در جهان زان فزونتر سپاه، نبیند که هستند با ساوشاه. و بهرام گفت از چی سختی منی، نگه کن بدین دام آهرمنی. مده جان ایرانیان را به باد، نگه کن بدین نامداران بدا. به مردی ببخشای بر جان خویش، که هرگیز ناید چنین کار پیش. بدو گفت بهرام کز شهر تو، ز مردی نیامد جز این بهر تو. که ماهی فروشند یکسر همه، به تموز تا روزگاری دمه. تو را پیشه دام است و جای آبگیر، نمردی سینانی و کوپال و تیر. چخور برزند سر ز کوه سیاه، نمایم تو را جنگ شاه و سپاه. ببینی تو آن پیل و آن لشکرش، به خاک اندر افکنده با پیکرش. چو سر برزد از چشمه شیر شید، جهان گشت چون روی رومی سپید. بزد نای رویین و برزد خروش، زمین آمد از نعل اسپان به جوش. سپه را بیاراست خود برنشست، یک گرز پرخاش دیده به دست. شمردند بر میمنه 3000، زرهدار کارآزموده سوار. فرستاد بر میسره همچنین، سواران جنگی و مردان کین. به یک دست بر بود ایزد گشست، که بگذاشتی آب دریا بر اسب.
به دستی چپش بود کنداگوش است، پرستنده فرخ آذرگوش است. پسی پشت ایشان یلان سینه بود، سپاهی که در جنگ دیرینه بود. به پیش اندرون بود همدانگوش است، که در نی زدی آتش از نعل است. ابا هر یکی شد هزار از یلان، سواران جنگی و سنگین دلان. خروش برآمد ز پیش سپاه، که ای گرزداران زرین کلاه. ز لشکر کسی کو گریزد ز جنگ، اگر شیر پیش آیدش گر پلنگ. به یزدان که از تن ببورم سرش، به آتش بسوزم تنی بیبرش. به دو سوی لشکرش دو راه بود، که بگریختن راه کوتاه بود. برآورد 10 رشک بگیل هر دو راه، همه بود خود در میان سپاه. دبیر بزرگ جهاندار شاه، بیامد بری پهلوان سپاه. بدو گفت کین را خود اندازه نیست، اگر بشمری این سخن تازه نیست. ز لشکر نگه کن بدین رزمگاه، که موی سپیدیم و گاوی سیاه. نه خاک است پیدا نه دریا نه کوه، ز بس تیغداران توران گروه. یکی برخروشید بهرام سخت، بدو گفت ای بددل شوربخت. تو را از دوات است و قیرتاز کار، ز لشکر کی گفتد که مردم شما. بیامد به خراج برزین بگفت، که بهرام را نیست جز دیو جفت. بجستند دو پیر راه گریز، بدان تا نبینند این رستخیز. ز بیم شهنشاه و باران تیر، همه لب گزیدند هر دو دبیر. یکی تند بالا بود از رزم دو، به یک سو ز راه سواران تو. برفتند هر دو بران بر ز راه، که شایست کردند به لشکر نگاه. نهادند بر ترک و بهرام چشم، که تا چون کند جنگ هنگام خشم. چو بهرام جنگی سپه راست کرد، خروشان برآمد ز جای نبرد. بغلتید در پیش یزدان به خاک، همه گفت ای داور داد و پاک. گر این جنگ بیداد بینی همه، ز من ساوه را برگزینی همه. همو را به جنگ اندر آرانده، بر ایرانیان بر ورا کانده. وگر من ز بهر تو کوشم همه، بر از من درون سر فروشم همه. مرا و سپاهی مرا شاد کن، و این جنگ ما گیتی آباد کن. خروشان از این جایگه برنشست، یک گرزه گاو پیکر به دست. چو رستم که در جنگ کاووس بود، دل شیر مردان پر از بوس بود. بود و رستمی آن زمانه به جنگ، پلنگ به زیرش نهنگ به چنگ. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.